چند سازمان بین المللی و کشورهای خارجی اظهار آمادگی کردند که به ادامه ساختمان نیروگاه برق آبی راغون سرمایه گذاری کنند. این خبر را فیض‌الدین قهارزاده وزیر مالیه تاجیکستان در صحبت با رادیوی آزادی تصدیق کرد. در بودجه سال 2019 برای ساختمان انشاءات مذکور 2 میلیارد سومانی پیش بینی گردیده بود و با مقصد صورت بخشی ادامه کارهای ساختمانی و با استفاده دادن اگریگات دوم آن ضرورت روانه نمودن مبلغ‌های علاوه‌ای به میان آمد. با این مقصد در اساس روزگی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان از فوند دولتی متال‌های قیمت‌بها و سنگ‌های قیمت‌بهای جمهوری تاجیکستان با مبلغ 613.5 میلیون سومانی متال قیمت‌بها با فروش برآورده شد. قبلا مقامات تاجیک ادعا می‌کردند که سازمان‌های مالی خارجی به احتمال زیاد در راغون مبلغ گذاری نخواهند کرد. وزیر مالیه تاجیکستان میگوید کشورش مبلغ گذاری در طرح راغون را محدود نکرده است. به این خاطر به گفته فیض‌الدین قهارزاده تاجیکستان از روی فایز قرض‌های پیشنهاد شده معین می‌کند که پیشنهاد کدام سازمان مالیوی را برای راغون قبول کند. ماه سپتامبر سال 2017 مبلغ 500 میلیون دلار آمریکایی توسط انتشار کاغذ قیمتناک دولتی یعنی یورابوندها جلب گردیده بود. استفاده بقیه مبلغ استفاده نگردیده آن به حالت 1 ینوری سال جاری 1.2 میلیارد سومانی را تشکیل میداد و باید در قسم خراجات بودجه دولتی انعکاس شود. قبلا جمال الدین نورعلیف معاون اول رئیس بانک ملی گفته بود سازمان‌های مالی جهانی بیشتر به طرح‌های سرمایه گذاری می‌کنند که از صفر شروع شده باشد. تاجیکستان تیر ماه سال 2017 هم اوراق گرانبها و یا به اصطلاح یورابوندها را به مبلغ 500 میلیون دلار فروخت که هر سال بیش از 7% بهره آن را باید برگرداند. برخی سازمان‌های مالی جهانی گفتند پرداخت چنین بهره برای اقتصاد تاجیکستان مشکل است، اما مقامات تاجیکستان میگن مهم برایشان راه یافتن به بازار مالیوی جهانی بود. عین زمان دو چرخه نیروگاه برق آبی راغون فعال شده است.